سلام خدمت تمام هموطنان گرامی، صابر ناصری است. باز هم بعد از مددها امروز لایف آمدم. دوستایی که از ما تقاضا کردن، شکایت ها کردن که چرا ناصری لایف نمیه، با معذرت که چند وقت من بسیار مصروف بودم درگیر مشکلات، موضوعات افغانستان، موضوعات مهاجرین و هموطنانم که تازه به امریکا آمده بودن، کمک مشکلات داشتن و مصروف بودن. و طبق معمول بعد از چند مدت لایف آمدم و بعد از این میخوایم همیشه در کنار شما باشم. همراه میاخیر صاحب چند لحظه قبل صحبت کردم که باید هفته یک روز یا ماه دوبار لایف بیایم و موضوعات افغانستان و موضوعات مهاجرین و موضوعات تازه که جستجو میکنیم از مقامات امریکایی با شما شریک بسازم. خب به هر حال ما از تمام هموطنان گرامی خواهش دارم، کسایی که تازه به امریکا، ایالات متحده امریکا رسیدن آمدن، هرچی زودتر اگر توان دارن یا ندارن، هرچی زودتر باید به اسایلم اپلای بکنن. کیس های اسایلم کم زمانگیر است، اما باید شما وقتی که امریکا آمدین باید در ماه اول با یکی از امیگریشن لایر یا وکیل مهاجرت صحبت میکردین و تقاضا میکردین. خب امروز من تمام موضوعات دانه دانه بر شما تشریح میکنم، اما بیاد داشته باشید که لایف ما 2:30 بعد از ظهر به وقت واشنگتن دی سی آغاز شد. قبلا وعده دادم 2 بجه، اما بدبختانه که یک برنامه داشتم 2 الی 2:30 و خواستم که 2:30 بیایم لایف. کوتاه کوتاه صحبت میکنم. هموطنان گرامی، کسایی که در لایف ما میان، اولا باید قلم کاغذ پیشان باشه، بخاطر بعض موضوعات بسیار مهم ما ذکر میکنم، باید اونا رو نوشته بکنم. خب دوستان گرامی، کسانی که به امریکا آمدن مشکلاتشان زیاد است، دانه دانه قسم میکنم براتان تشریح میکنم. یک موضوع، هرچی زودتر شما باید با یکی از امو کیس ورکرهایی که دارین، امو کیستان که اساین شده، با اونا صحبت بکنین که با امیگریشن لایر یا امو اکسپرت یا کارشناس بخش مهاجرین صحبت بکنه که بر شما اسایلم اپلای بکنه. و کسایی که اسایلم اپلای میکنن از 6 الی 1 سال منتظر باشن و با او دلیل داشته باشه، یا دلیل که چطور به اسایلم اپلای میکنین، چرا شما خود واجد شرایط اسایلم میبینین، شما به کیس های مختلف آمدین، باید به اسایلم اپلای بکنین. نه به او کسایی که به کیس اسایلی آمدن، کیس اسایلی آمدن منتظر میباشن تا اپروولش بیان، کندیشنال اپروولشان هم بیان، بعدا به مستقیما به گرین کارت اپلای میکنن، ولو که او در جرمنی باشه، ولو که او در امریکا باشه، ولو که او در هر جای دنیا باشه. بعد از کیس اسایویشان اپروولشان گرفتن، کندیشنال اپروولشان گرفتن، بعدا منتظر باشن که به گرین کارت اپلای بکنن و منتظر باشن چند وقت، 3 الی تقریبا 4.5 ماه یا الی 5 ماه. این مسیج به کسایی است که به اسایلم چطور اپلای میکنن. اولی که وقتی که به اسایلم اپلای کردن، شما نمیتونید پس برین به افغانستان، خاطر که در اسایلم است اما موضوع ذکر شده که جانم در خطر است، من نمیتونم در افغانستان باشم، مشکلات دارم. پس این موضوعات که شما با وکیلتان قسم میکنین یاد میکنین. ببخشیم که من تلفن شخصی من خاموش بکنم که دوستا زنگ نزنم، فعلا بعدا در لایف میشه که مستقیم دیار میشه.
و موضوع را برشان باید یاد بکنین که در افغانستان چه مشکل داشتین، آیا شما وکیل پارلمان بودین، آیا شما ترجمان بودین، آیا شما کارمند دولت بودین، یو این بودین، هر چیزی که بودین در اونجا یاد شود، نوشته شود و از 6 الی 1 سال در بر میگیره که کیس سال اپروف شود. فعلا که شما در امریکا آمدین با مو ورک پرمیت یا سوشال سکیوریتی که دارین او موقتا است، برای 2 سال است، بعد از 2 سال او اکسپایر میشه. لحاظا باید 1.5 سال با او ورک پرمیت باشین. در جریان 1.5 سال 5 الی 6 ماه قبل که ورک پرمیتتان اکسپایر شود شما باید که دوباره اپلای بکنین، یک پیس داره با دولت تاویل میکنین، دوباره 2 ساله برتان ورک پرمیت میدن. چرا ما بر شما میگم مستقیم به اسایلم اپلای بکنین؟ به خاطر که بعد از ورک پرمیتتان که اکسپایر میشه شما کیس اسایلم داشته باشین که میشه که در ظرف 1 سال 1.5 سال اسایلمتان پروف شوه و شما مستقیما کیس داشته باشین و بعداً به گرین کارت اپلای کنین. روی مثلا ما کار میکنم، همیشه کار کردیم، کار میکنم که چطور میتونم قناعت وکلای پارلمان امریکا را و سنایش را به دست بیارم، روش کار کرده رویسیم که مستقیم کسانی که به امریکا آمدن برشان گرین کارت بدن. یعنی امو دوره که ما استپ داریم، 3 استپ هست. استپ اول که شما با ورک پرمیت اپلای میکنین، استپ دوم با اسایلم، استپ سوم با گرین کارت. ما خواستم که استپ دوم سرعت داده شوه مستقیم که وقتی که ورک پرمیت گرفتین شما با اسایلم با گرین کارت اپلای کنین. این زمانگیری است، یک ذره وقت میگیره. فکر میکنم که انشالله روش کار میکنم. دعای شما باشه، در کنارم باشین. تا موضوعات ما همیشه در مورد افغانستان است، موضوعات ما در مورد شما است، کار ما، خدمت ما به خاطر شما است و یگان است. خب وقتی که سالم اپلای کردین زمانگیر است 6 الی 1 سال، بعد از او شما را گرین کارت میدن. شما تمپرری یا یک کارت را دریافت میکنین، بعدا پرمننت رزیدنت میشین یا گرین کارت هولدر میشین. گرین کارتان رو میگیرین، تقریبا 4-4.5 سال الی 5 سال شما منتظر میباشین و بعدا انشالله با پاسپورت اپلای کنین. پاسپورت هم میگیرین که این وقت زمانگیر است، شما باید حوصله و صبر بکنین. و در این جریان که شما فعلا ورک پرمیت دارین، تا به حال یعنی گرین کارت ندارین، ولو که گرین کارت هم داشته باشین، از وقتی که شما در امریکا آمدین تا وقتی که پاسپورت امریکایی نگرفتین، لطفاً خواهش میکنم از افغانای ما که تکت پلیس نگیرن، جرم نکنن، کارهای اشتباه نکنن، کارهایی که در افغانستان کردن اینجا نکنن. ما بار بار دیدیم خلاف نکنن، نشود که کیس گرین کارتتان بانن. مانند یکی از هموطنان ما که تقریباً 20-30 سال قبل آمده بود در امریکا، آقای حاجی کامران، که 15-20 سال اونا 25 سال گرین کارتشان و پاسپورت تبدیل نشد، چرا که اونا یک مشکل داشتن. لحاظا من نمیخوایم که شما دچار مشکلات شوید. لحاظا هموطنان گرامی، تا وقتی که پاسپورت نگرفتین احتیاط بکنین، حوصله بکنین، با صبر باشین. خب در مورد کیس های SIV کیها یعنی واجد شرایط SIV هستن. بعض دوستا برای ما زنگ زدن اینجا، تمام سوالاشان را برای ما تایپ کردن، من سوالا را خوانده و پیاما و جملات که شما نوشته کردین جوابش اینجا میدم از طریق لایو. سوال کردن که کیس SIV، ما خودم در اردوی ملی کار کردیم، در امنیت کار کردیم، کیس SIV اپلای کردیم. هموطنان گرامی، کسایی که با اردوی ملی کار کردن، بایس اردوی ملی کار کردن، با حکومت افغانستان کار کردن، به حیث افسر کار کردن یا جنرال کار کردن یا سرباز کار کردن، شما واجد شرایط SIV نیست. واجد شرایط SIV کیها است؟ کسانی که با مستقیم با امریکایی‌ها کار کردن و از امریکایی‌ها
ماش گرفتن. اردوی ملی با امریکایا کار نکرده، اردوی ملی با امریکایا همکاری کرده، کار کردن تا همکاری کردن پرد میکنه. اردوی ملی، پلیس ملی، امنیت ملی، پارلمان افغانستان، تمامشان در اعضای حکومت افغانستان، تمامشان با امریکایی ها یا با خارجی ها همکاری کردن، کار نکرده. اگر کار کرده باشین شما مستقیماً ماش میگیره. ماش که برای شما داد HR هم میده، ریکومندیشن لیتر هم میده. لحاظا اردوی ملی ریکومندیشن لیتر داره. امریکایی ها به اردوی ملی، به امنیت، به وزارت داخلی افغانستان ریکومندیشن لیتر میده، سرتیفیکیت میده، اما HR داده نمیده، چون که با امریکایی‌ها کار نکردن. HR کسایی بر شما میده که با امریکایی‌ها کار کردن، مانند کمپانی های کانسترکشن، مانند کمپانی های لوجستیکی در افغانستان. مثلا یک کمپانی هست به نام ABC با امریکایی‌ها قرارداد کرده، کار کرده، 2-3 سال پروژه گرفته و پروژیک نمبر دارن. اونا به کارمندای خود HR میتن و خارجیایش برای کارمندای خود یا با مو کمپانی ریکومندیشن لیتر میده. اونا واجد شرایط سایبی هستن، نه اردوی ملی، نه پلیس ملی، نه امنیت ملی افغانستان. رای حل هست به اونا، رای حلشان ای است که باید اردوی ملی افغانستان، پلیس ملی افغانستان، امو کسایی که در وزارت دفاع داخله یا در خط اول جبه همکاری کردن با امریکایی‌ها، باید با مشاورین خود به تماس شوند و برشان بگن که شما را دایرکت اسپانسر بکنه. اگر بکند، شما تقاضا میکنین که شما را اسپانسر بکنه یا به بخشای گوناگون مانند P1 P2 بر شما اپلای بکنن، شما را کمک بکنن. در غیر آن شما واجد شرایط SIB نیست. خب در کیس های SIB چی ضرورت است؟ بعضی ها مس داکومنت گرفتن، بعضی ها مشکلات دارن، بعضی ها ریجکت شدن، بعضی ها رد شدن، باز اپیل کردن. من اینجا تکرار میکنم تمام موضوعات امروز اینجا من بر شما ذکر میکنم. هموطنان گرامی لطفا قلم و کاغذ پیشتان باشه، اگر ندارین فعلا موجود نیست، ویدیوها را بار بار ببینین تا سوالتان را جواب دهید، پاسخ سوالتان پیشتان باشه. هموطنان گرامی، کسایی که به SIB اپلای میکنن یا به بخش Special Immigration Visa، اول باید HR داشته باشن، دوم باید Recommendation Letter داشته باشن. و در HR چی نوشته باشه، Recommendation Letter چی نوشته باشه، تمام شما امروز میگم صبر کنید. HR اول، دوم Recommendation Letter، سوم خط تهدیدی که شما هستین شدین در افغانستان، Threat Letter، تهدید، خط تهدید، چهارم فرم I-51 157 و بعدن بیوگرافی لیتر یا خط بیوگرافی تان، معلومات تان مانند ورق اول رزومی که می باشد، از او بیوگرافی لیتر تان که در او ایمیل و نمبر تلفن دقیق تان ذکر می شه، بعدن کپی پاسپورت و تذکره و اینا، بعدن کارت امو کمپانی که شما کار کرد، تمامی اسناد را درج میکنین، علاوه میکنین به ایمیل SIB. و کدام ایمیلش است در امی پوست های ما، پوست های قبلی ما ذکر شده، شما از اینجا کپی کنین. باز هم ما از ادمین دفتر ما تقاضا میکنم که ایمیل SIB را دقیق شما به شما روان کنه. خب در HR چی نوشته باشه؟ در HR باید همون کمپانی که شما همکارش بودین و او کمپانی از امریکایی ها پروژه گرفته، باید کانترکت نمبر 100% نوشته شود. یک، ایمیل آدرس کمپانی نوشته شود. دو، و امضا در آخر، تاریخش دقیق که از کدام روز به کدام روز، از کدام سال به کدام سال، چقدر مدت ای کارمند شما کار کرده اونجا، شمارهش کمپانی، اما کسی که HR از که نوشته میکنه، یا احمد یا محمود، شماره تلفن احمد، ایمیل آدرس احمد، تاپ کمپانی یا امضای کمپانی،
در اونجا ذکر شده که از کدام تاریخ به کدام تاریخ کار کردن و کانترکت نمبر ذکر باید شد. ای در HR است، چیزهایی که مهم است و ریکومندیشن لیتر که از او کرده بالاتر است، مهمتر است. ریکومندیشن لیتر از سوپروایزر خارجی تان که پاسپورت آمریکایی داشته باشه. باز تکرار میکنم، ریکومندیشن لیتر از او خارجی که پاسپورت آمریکایی داشته باشه، نه هندی که پاسپورت هندی. درست اگر هندی باشه پاسپورت آمریکایی داشته باشه مشکل نیست. او اگر او سوپروایزر تان جرمنی می باشه پاسپورت آمریکایی داره، نو پرابلم، مشکل نیست. باید پاسپورت آمریکایی داشته باشه. در ریکامندیشن لیتر چی ضرور است که نوشته شوه؟ یک، ایمیل شخصی از اون نفر، اگر امکان باشه ایمیل رسمی اون نفر، دو ایمیل اگر باشه خوبتر است. شماره شخصی اون نفر، اگر شماره دفترش هم علاوه میکنه، شماره دفترش اون مهمتر و خوبتر است. متن نوشته شود در ریکامندیشن لیتر که مهم است، توسط سوپروایزرتان با سوپروایزرتان بگوییم که نوشته بکنه که شما تهدید یا ضرر یا تهدید به امریکا نیست. اگر سوپروایزرتان با شما موافق است، شما را دوست داشت، احترامتان داره و این کار را میکنه، باید امو سوپروایزرتان در خط ریکامندیشن لیتر نوشته کنه که احمد در کمپانی ABC کار کرده، به امریکا ضرر نمی رسانه، آدم بسیار خوب است، تعریفتان بکنه. ریکامندیشن لیتر یعنی تعریفتان بکنه اونجا و بگویه که ضرر به امریکا نیست، اینا آدم مشکوک نیست، آدم بد نیست، و معلومات شخصی خود نوشته کنه. در آخر پاسپورت نمبر خود ریکامندیشن لیتر بالا، همون کسی که ریکامندیشن لیتر نوشته میکنه یا سوپروایزر تان است، پاسپورت نمبر خود نوشته کنه که پاسپورت نمبر پاسپورت امریکا باشه، نه پاسپورت جرمنی، نه پاسپورت افغانستان، نه پاسپورت دیگه کشور. شماره پاسپورت امریکای خود نوشته بکنه، نام خود پورا، ایمیلش، دوباره تکرار میکنم، تلفون هایش، ارچقه شماری که داره تشریح بکنه بر خودت و بگه به این فلانی به اینی کمپانی کار کرده، زندگیش در افغانستان خوب نیست، تایید هم بکنه که اینا زندگیشان در افغانستان یعنی امن نیست، اینا تهدید هستن و از اینی زمان به این زمان من سوپروایزرش بودم، با ما کار کرده، آدم خوب است. این موضوعات در ریکامندیشن لیتر تان نوشته و تهدید خطتان که شما تهدید شدین، با اسناد تهدید خطتان بسیار منظم نوشته میکنین، کپی های تذکره انگلیسی و فارسی تان علاوه میکنین، اضافه میکنین و فرم بیوگرافی و فرم 157 تان هم علاوه کرده به ایمیل روان میکنین. کسایی هست که میگن ما پاسپورت ندارم، موضوعات پاسپورت جداست. کسایی دوستایی هستن که میگن که ما مثلا مشکل پاسپورت گرفتن داریم یا ویزا داریم، تمامش مشکل شماست. من خواستم که موضوعات سایبی رو بر شما ذکر کنم و اگر این پیام مرا گرفتین، لطفا با دیگه دوستان تا شریک بسازین که وقتی که سایبی رو درج میکنین یا اضافه میکنین یا سبمیت میکنین، اپلای میکنین، شما باید این شرایطاش مد نظر بگیرین، هیچ وقت سایبی تان رب نخواهد شد. این تجربه ما میکرد. تکرار میکنم یک موضوع دیگره که دفتر روابط افغانستان امریکا بخش امیگریشن نیست. ما خواستیم که تجربه خدا با شما شریک بسازیم. آمده موضوع بخش P1 و P2. هموطنانه که در P1 و P2 اپلای کرده بودن، کمک زمانگیر است. قبلا هم گفتم، باز هم میگم بر شما، P1 P2 کیس نیست که مانند SIV صورت داشته باشه، کیس نیست مانند کیس ازدواج یا کیس یومیترن پیرول صورت داشته باشه. زمانگیر است، شما حوصله بکنین، صبر کنین. اگر اون مشاور شما، امو کسی که بر شما P1 و P2 را اپلای کرده یا رفیر کرده شما را، اونا شما را میگه با پاکستان برین یا
به کشور سیومی برین، مربوط از اونا میشه، با اونا صحبت بکنین، شرایط P1 P2 همی است که باید از افغانستان انتقال بدین و برین به کشور دیگه. پروازهای SIB، پروازهای SIB از افغانستان شروع شده هست، نارمال است، ماه دو پرواز است و تقریبا روزانه هموطنان کسایی که از سایوی از افغانستان اپلای کرده 120-130 اپرووال روزانه میگیرن، دریافت میکنن، یعنی این معناست که کیسشان نارمال روان است. شما باید حوصله بکنین، صبر کنین که تا وزارت خارجه امریکا شما را در لست بگیره. اگر میخواین که چطور با وزارت خارجه امریکا به تماس شین، شما در کامنت نوشته کنین یا ما فیسبوک و تک تاک شخصی خودم برتان ذکر میکنم، اونجا نوشته بکنین که ما معلومات وزارت خارجه رو بر شما روان. چند موضوع دیگه است علاوه کرده میرم، خبرهای خوش است، گپای خوش است، شما با ما باشین در فیسبوک لایف ما تا که میتونین برنامه ما را شیر کنین. بر ما کدام سود نداره، فایده نداره، پول نمیاد از فیسبوک، برای شما معلوم است، اما صرف بخاطر که دیگه دوستای ما خبر شوند. ما کار خیر میکنیم، همیشه موضوعات خوبی را درج میکنیم با افغانای ما، معلوماتشان کافی شد. خب پیام دیگه، من مک صحبت میکنم بخاطر که یک سره نمیرم، مک صحبت میکنم که شما متوجه بشن. کسایی که در امریکا هست نوشته کردن که در مورد فود استمپ ما صحبت بکنیم، هر ما فود استمپ ما ختم میشه یا نه. هموطنان عزیز، کسایی که به فود استمپ در امریکا آمدن اپلای میکنن، در ماه 500-600 1000 دلار برشان میایه، یعنی پول خوراکه بر اونا میایه، در آخر ماه او پول نمیسوزه. شما میتونین نیمش مصرف کنین، نیم دیگهش بانین به ماه بعدی. ماه بعدی هم 1000 آمد، 500 از این ما رو مصرف کردین، بالای از اون مندازین، 1500 دلار میشه. یعنی پولتان نمیسوزه. فود استمپ اگر 500 ماه برتان روان میکند، 3 ماه بعد شما استفاده میکنین، 1500 دلار میشه. یعنی این نیست که تا آخر ماه فود استمپتان صفر شود. بعضی ها اشتباه کرده بودن، اشتباه از دیگر دوستا شنیده بودن. من ایره بر شما میگم که فود استمپتان پولتان نمیسوزه، اما اضافه میشه هر ماه. خب کوتا، کس ها میتونه فامیلای خود دعوت بکنن؟ هموطنان گرامی، باز موضوعات اسایلم میایم، حالا صبح بسیار حرف مهم است، گوش کنیم. اگر کسانو میخواید که بقیه فامیل خود از افغانستان انتقال بدن به امریکا بیارن، مثلا تازه آمدن، یک فامیل آمدن ورک پرمیت گرفتن، اونا میخواین که بقیه فامیل خود یا پدر خود، مادر خود از امریکا انتقال، از افغانستان ببخشن انتقال بده بیاره به امریکا، برشان راه دارم، بسیار راه آسان، بسیار ساده و مشوره برشان دارم. شما گوش کنید خواهران برادران عزیز، شما چطور میتونین فامیلای بقیه فامیلایتان از افغانستان انتقال بدین به امریکا؟ یک، شما باید به اسایلم اپلای کنین. اگر گرین کارت دارین شما میتونین اپلای کنین، درخواست بدین، فرم 130 را خانه پری کنین، فامیلایتان، پدر مادرتان، خواهر برادرتان، با خواهر برادر فرم 131 است، با پدر مادر فرم 130 است، انتقال میتونین دادن به شرط که گرین کارت داشته باشین یا پاسپورت امریکایی. اگر شما ورک پرمیت دارین، تازه آمدین، 6 ماه میشه، 7 ماه میشه آمدین، شما چطور میتونین بقیه فامیلتون انتقال بدین از افغانستان به امریکا؟ با ما به تماس شوین، ما انشالله شماره ادمین دفتر ما را و کسی که در سکرتریت ما کار میکنن شمارهش در متن یادمی پست نشر میکنم، شما تایمشان را ببینین در کدام تایم است. کسایی که در امریکا است با مو شماره زنگ بزنن در وقت با وقت واشنگتن دی سی، وقت ملاقات بگیرین، بیاین نزدیک از همراه ما صحبت بکنین، بشینین، اینجا ما دوستان ما هست، مشاورین ما هست، مشوره بسیار خوب میتونه بر شما که چطور شما میتونین بقیه فامیلتان از افغانستان
به امریکا انتقال بده، کسانی که گرین کارت ندارن و کسانی که گرین کارت دارن، پاسپورت امریکایی دارن، اینا مستقیم میتونن خملا خدا یا خواهر برادر پدر مادر خدا انتقال بدن از افغانستان به امریکا، به شرطی که چند بخشای مهمه هست، اونا هم میتونن با ما دیدار بکنن، ما مشوره خوبی برشان سالم و راحت برشان مشوره میدیم، برن انشالله. تجربه ما در یه عرصه کافی است، شما آزادانه میتونن این فامیلای دانه انتقال بدن. خب موضوع مکس، موضوع طالبان، خبر هستم که بعض هموطنان ما از امریکا به افغانستان پول روان میکنن. من این مسیج بر کسایی است که در افغانستان است، متوجه باشین هموطنان گرامی، ما اگر $100 برای یک فامیل روان میکنیم یا $200 به یک فامیل روان میکنیم در افغانستان، طالبا از هر $100 $600 افغانی جزیه یا بگویم مالیات یا بگویم تکس دور میتن، که این کارشان بلکل اشتباه است. به جایی که طالبان به هموطنان ما کمک بکنن، اما بدبختانه از پول کمکای ما اونا هم جزیه یا پول شما را میگیرن. درکتان میکنم که طالبا فعلا گوش نماندن، آیت ندارن. من میفهمم که حکومت خدا در 6 ماه یا 1 سال دوام داده نمیتونن، فعلا در صفر هستن. دعای بد هزارها مسلمان و افغانی که در افغانستان هست در پشتشان است، رویتن هموطنانی که در کابل است، در افغانستان است، در قندار است، در هلمند است، بعد طالبا را رویتن گفته نمیتونه، به خاطر که برای من زنگ میزنن، مسیج میکنن که اگر ما یک کلمه زشت در مورد طالب بگوییم، فردا ما در افغانستان نخواهیم بود، ما را زنده میکشن، زنده از بین میبره، زنده گم ما میکنه. لحاظا ما مجبور هستیم که دروغ بگوییم که ما از طالبا خوش هستیم، امنیت است، آرامی است. نه خیر، نه امنیت است، نه آرامی است، نه کاربار است، نه دیگه، نه دیگه. وضعیت افغانستان صفر است. پس تجربه ایره میگه که طالبا تا 1 سال افغانستان نگهداری کرده نخواهد. به مو خاطر است که طالبا از پولهای کمک ما، نه تنها ما، جرمنی، فرانسه، پولند، افغانایی که اونجا هستن کمک میکنن به مردم خود، به هموطنان خود، جزیه میگیره طالبا. طالبا از هر $100 $600 افغانی را کات میکنن به نام مالیه. این کارشان زشت است. این مسیج ما به طالبای توریستی است که این کارتان اشتباه است، لطفا کار نکن. چرا یک شخص یا یک گروپ یا یک تیم ما توریست میگه؟ اگر یک نفر بکشی، ناگهان بکشی، بیگناه بکشی، اشتباه بکشی، تو تروریست است. پس به می خاطر من همیشه طالبا را تروریست خطاب میکنم، چون هزارها مظلوم بیگناه کشتن، هزارها مظلوم گم کردن، کتناب کردن، اختطاف کردن، بردن، سرشان معلوم نیست کجاست. خب ایران میبینم که هر روز در افغانستان انتحاری میشه، هر روز بمب است، هر روز انفجار است، اما هیچ رسانه اجازه نداره که موضوعات نشر بکنه. با این مسیج ما بر تمام طالبا هست که ما خاموش نیستیم، پیام مردم افغانستان همیشه شنیدیم و میشنویم، و هو پیامشان ما با بین الملل، با امریکا، با جهانیان، با مقامات جهان ما شریک می سازیم، همیشه ساختیم از طریق تلویزیون های گوناگون، فاکس تی وی، سی این این، ای بی سی که من همیشه مصاحبه دارم. این موضوع رو یاد می کنم که هر روز در افغانستان انفجار و انتحار و بی‌عدالتی و اقتصاد صفر هست، اما طالبا اجازه نمی ده رسانه ها را که این موضوع را شریک بسازن. صدای مردم افغانستان ما هستیم، ما خواهیم. آمدم بالای موضوع بعدی. دوستان عزیز،
خبر هستیم که هیچ کمیته در افغانستان ببخشیم هیچ کمیته در امریکا، در لندن، در کانادا، در جرمنی، در دیگر کشورها اونقدر فعالیت نداره که کمیته افغانا در امریکا فعالیت دارن و یگانه کمیته یا یگانه دفتری که از طرف افغانها برگزار شده در امریکا دفتر روابط افغانستان امریکا است که فعالیت بسیار خوب سریع داره در مورد افغانستان، در مورد مردم افغانستان، در مورد تمام کسایی که تازه آمدن به امریکا ما خدمت میکنیم و هزارها فامیل، هزارها جوانان، هزارها هموطن خود در کار شامل کردیم، خانه برشان پیدا کردیم و موضوعات و مشکلاتشان حل کردیم. بعضی دوستا پرسان میکنن که خدمت شما چی است؟ خدمت ما بر شما معلوم است که چی است؟ بر شما معلوم است که موضوعات SIV هست، بر شما معلوم است که وقتی که شما به طرف میدان آمدین، بر شما معلوم است که صدها هزارها فامیل ما راهنمایی، کمک، تجربه خود شریک ساختیم تا بتانن به خارج برسن که رسیدن. امی کمک و همکاری و دوستی ما است که هزارها افغان ما با سرنوشت شدن و طالبان میخواهند که افغانای ما را به سرنوشت بسازن اما خداوند با سرنوشتشان بسازن. خب موضوع بعدی کسایی که باز هم تکرار میکنم کسایی که تازه به امریکا آمدن هرچی زودتر به اسایلم اپلای بکنن. چه قسم اپلای میکنین؟ با ما به تماس شدین، ما انشالله شماره دفتر به نشر میرسانم، شماره دفتر بر شما میتونم، شما اپایمن بگیرین، قلم و کاغذتان بیارین یا ما بر شما قلم و کاغذ میتونم، شما ببینین که کدام استپا، کدام بخشا را براتون تشریح میکنم، بونمو بخش برین کار بکنین. چطور میتونین اسپانسر کنین فامیلا را، چطور میتونین اسپانسر پیدا بکنین، چطور میتونین شما فامیلتان بیارین از افغانستان انتقال بدین، با کدام وکیل صحبت بکنین، در کجا صحبت بکنین، فیسشان چند است، تمامشان ما رایگان با شما کمک و همکاری میکنیم. سوال بعدی از دوستای ما، بعض افغانهای ما، هموطنان گرامی، بسیار گپ مهم، بعض افغانهای ما آمدن در امریکا گفتن که 760 و 70 برآمد میبینن که 70 از کجا غروب میکنه، از با کجا میره. بعضی دوستان اینجا نوشته کردن که همین قبله کدام سون است. هموطنان عزیز، قبله نما یک اپ میگن، او قبله نما را دانلود بکنین، ایره فکر نکنین که باید افتا و از کجا برآمد، در کجا نشست کرد، باید او طرف نماز بخونیم، این طرف بخونیم، نخیر. امریکا موقعیتش فرق میکنه، افغانستان موقعیتش فرق میکنه، شما باید قبله نما را دانلود بکنیم، در یک جای انوار بانین، ببینین که قبله کدام سونه است، امون طرف نماز بخونیم. بعضی دوستای ما تقریبا 6 ماه میشه امریکا آمده، تا به حال نمیفهمه قبله کدام سونه است و همیشه طرف آفتاب میبینه که آفتاب از کجا برآمد و کجا نشست میکنه، ما موسون نماز ما را بخونه، که اشتباه است. اون موضوع در افغانستان است، نه در امریکا. شما باید قبله نما را دانلود بکنید در تلفن هایتان و ببینید که قبله کدام سونه است، با اون طرف نماز بخونیم. موضوع بعدی مسیج کردن در مورد طالبا، باز هم موضوع طالبا یاد شده میره. هموطنان گرامی یک مسیج بر من نوشته کردن، من نمیخوایم مسیج بخونم بخاطر بسیار زشت است بر طالبا و نمیخوایم که مسیج زشت بر طالبا که یک انسان هستن برشان بگویم. خدا نخواسته اونا خود را دشنام ندن. پس یک موضوع را برای شما میگم، طالبان شما فعلا مقابل خشم مردم قرار گرفته. قبلا تیمای اشرف غنی بود یا خود اشرف غنی بود یا تیمش بود با شما زیر میز یا زیر میزی کمک میکرد، همکاری میکرد. حالا او دوران نماند، شما مقابل مردم قرار گرفتین، خشم مردم و مردم متحد شدن و بر ضد شما استاده است. لحاظا خواهش میکنم که چیزی که مردم میخواهند
و چیزی که رعیت میخواه و دل از اونا کار بکنیم. نکنیم که هر کس از خانه ش از طرف ش بکشیم ببریم نابودش کنیم، پس فامیلش احوال بدیم که مرد یا شد یا شهید شد. لحاظا با مردم باشیم. ده خلق زوی ده خدای زوی ده. یک جمله از بزرگای ما هست. پس زور مردم بسیار قوی است. نشود که یک روز مردم بخیزه و قیام ملی کنن و یک طالبان در افغانستان نمانند. پس طالبان شما تغییر کنید. موضوع بعدی با یک مسیج نوشته کرده از یکی از مقامات افغانستان بر ما و جواب ما به او مقامات اسبق افغانستانی است. هی مقامات افغانستان، هی رهبران سابق، بیاین با ما یک جا شوین تا باشد ما صدای مردم افغانستان در امریکا با مقامات امریکا باشه. مقامات امریکا همیشه با صدای ما و شما گوش میده. درست است رئیس جمهور امریکا گوش نمیده، درست است که بعض تیم های هستن گوش نمیکنن، اما کانگرس و سنای امریکا به خاطر مردم افغانستان است و گوش میکنه، همیشه پیام شما را میشنوه و در موردش کار میکنه. لحاظا هر پیامی که داریم از مقامات افغانستان، مقامات اسبق افغانستان، میخواهیم که با ما یک جا شوند و یک صدا باشیم تا پیام مردم انتقال بدیم به سنا و کانگرس امریکا. ارتباطات نزدیک ما با حکومت امریکا هست، با مقامات امریکا هست. ما پیام شما را با تیم خود یک جا میبریم که همیشه بردیم، همین کار را میکنیم. لحاظا بیاییم یک جا شویم و یک صدا باشیم. بعض دوستا سوال کردن که کیس های اسایوی بند است. نه خیر، کیس های اسایوی بند نیست، کیس های اسایوی جریان دارد، اما کم زمانگیر است. لحاظا تا چند وقت شما صبر کنین، حوصله کنین، انشالله روزانه روز 120-130 نفر اپرووال یا قبولی میگیره. 66,000 کیس است. شما صبر کنین، حوصله کنین، انشالله که بر شما هم اپرووال میاد، کندیشنر اپرووال میاد و شما را خود وزارت خارجه امریکا ایمیل میکنه و انتقالتان. لحاظا صبر داشته باشین، پروازهای اسرائیلی بند نیست. و ای را می فهمین که کیس های اسرائیلی فعلا از 6 ماه الی 18 ماه را در بر می گیرن. شما می توانید تا سال 2023 اپلای بکنید، درخواست بدین و اسنادایی که قبلا در لایو گفتیم اضافه بکنید. چیزایی که من متن گفتم که رکومندیشن لیتر چه قسم باشه، HR چه قسم باشه، ترت لیتر یا تهدید خط چه قسم باشه، بیوگرافیتان چه قسم نوشته شوه و همچنان فرم 157 دقیق خانه پوری شوه، آیدی کارت کمپنی کار کردیم و همچنان پاسپورت و تذکریتان علاوه بکنیم به بخش سایبی، انشالله شما مس داکومنت نخواهید کرد. و در مورد صنف دریوری، کسایی که در امریکا آمدن، این پیام ما به او دوستایی است که در امریکا هست، میخواهند که کورس دریوری بگیرن و چطور میتونن کامیاب شوند، چندین بار ناکام ماندن، لطفا با ما به تماس شوید. ما شماره ادمین دفتر ما را با شما شریک میسازیم و کورس دریوری که پول نمیگیره، بسیار یعنی رایگان است بر شما، اونا رو با شما شریک میسازیم. شما میتونین آزادانه اونجا کورس بخونین و درایوری لایسنس یا پرمیت درایوری بگیرین. حالا آمدیم کسایی که در کمپ ابودبی است، پیامایتون حالا میخونم. ما کسایی رو قبلا برشان گفتیم که تا ماه آگست سال بعدی، پار سال من گفته بودم و تا همین ماه آگست، یعنی جون جولای آگست تا ماه آگست، تمام کیس هایی که در بخش اسایوی
یا یه متن پیرول است یا سیتیزنشپ است یا کسایی که گرین کارت هولدر بودن در امریکا فامیلای خود خاص در ابودابی است اونها انتقال میشن به امریکا. چند ماه دیگه هم صبر کنین، آیستا آیستا این برنامه روان است و کسایی که در ابودابی ماندن کیس ندارن اونا قبلا هم برشان گفتم شما صبر کنین، حوصله کنین، افغانستان نرین، به سرنوشت نشین. میفهمم که همگی در ابودابی مشکلات زیاد داره و روانی شدن، مشکلاتشان زیاد است، گرمی است، بسیار بدتنگ شدن، موضوعات که از ابودابی برای ما میایه مشکلاتشان زیاد است. هر روز به خاطر شما من مبارزه میکنم، هر روز صدای شما را من با مقامات امریکایی شریک میسازم، هر روز با ایالات متحده امریکا با مقامات در تماس هستم که چطور ما میتونیم او کسایی که فعلا در ابودابی گیر ماندن، روانی شدن، تکلیف پیدا کردن و همچنان دوستای ما که در تاجکستان و پاکستان هستن اونا رو چطور ما انتقال بدیم. روی این مسئله کار میکنیم، تیم ما روز و روز قوی تر میشه. شما دعا بکنین، حمایت ما بکنین تا ما بتانیم کامیاب شویم و شما به هدفتان برسین و ما دعای شما را بگیریم. لحاظا صبر کنین، حوصله کنین، دمو ابودابی هستین، باشین چند وقت دیگه. اون کسایی که در ماه آگست آمده بودن در ابودابی اونا تقریبا چندین تیاره بود، پرواز داده شد، باقیش هم در لست است، اونا را انتقال میتن. پس شما صبر کنین، حوصله بکنین. خب بعض دوستا اینجا کومنت های خوب و خراب نوشته میکنن و میگن که دفتر روابط افغانستان امریکا چی کار کرده. دفتر روابط افغانستان امریکا صدای مردم افغانستان است. دفتر روابط افغانستان امریکا خود شما میدانین که فعلا سفارت نیست در امریکا. فعلا کدام حکومت نمایندگی از حکومت افغانستان نیست در امریکا. پس ما صدای مردم افغانستان هستیم، برنامه‌دگی از مردم افغانستان اینجا مبارزه میکنیم، پیام میدیم، پیام شما را میگیریم، با اینا شریک میسازیم و موضوعاتی که شما در بخش مهاجرت مشکل دارین، کسایی که در افغانستان گیر ماندن، روی مسئله ما همیشه کار میکنیم، پیام شما را میارم. لحاظا کسایی که در افغانستان هست اپروول گرفتن، منتظر کندیشنال اپروول هستن، شما صبر کنین. خود وزارت خارجه امریکا شما را در لیست میگیره و شماره وزارت خارجه امریکا را اگر کار داشتین در کامنت نوشته کنیم، من بر شما روان میکنم. و همچنان اگر میخواین دوستایتان در امریکا است، میخواین نزدیک با ما صحبت بکنن، ما در خدمتشان هستیم. آدرس دفتر ما را بر شما در پست نوشته میکنیم، شماره سکرتریت دفتر را نوشته میکنیم. شما زنگ بزنین بیاین، اگر موتر ندارین ما موتر بر شما روان میکنیم، بیاین از مستقیم از نزدیک با ما به تماس شین، صحبت بکنین، سوال دارین سوال بکنین. خب چه قسم دارم کنیم؟ اوکی، چه قسم حمایت ما بکنیم؟ حمایت ما دعای شما است، در کنار ما استاده شوین، دعا بکنین تا ما تیم ما همیشه به نفع شما صحبت کرده با مقامات امریکایی استاده شویم، صحبت بکنیم. هر پیام داشتین، تیم داشتین در افغانستان با ما معرفی بکنین. بعضی ها دوستایی که در پاکستان بودن، در تاجکستان بودن، اونا یک تیم بسیار محکم را جور کردن. مثلا 180 نفر یک تیم است در پاکستان، ببخشین در تاجکستان. در پاکستان تقریبا 1500 نفر است، یک گروپ جور کردن، نماینده گرفتن، سوپروایزر دارن، معاون تیم است، رئیس تیم است. ما نمیتونیم با 1800 نفر در پاکستان به تماس شویم، ما صرف با نمایندهشان به تماس میشیم. لحاظا در هر جایی هستین گروپ بندی کنین، نماینده تان انتخاب کنین و نماینده تان بگوین که با ما به تماس شن، ما شماره شخصی خود بر شما میتونم، به نماینده شما میتونم، صرف همراه نماینده تان به تماس میشم تا مشکلتان را حل کنم. هر پیام داشتین مکتوب برای ما روان بکنین، ایمیل دفتر ما رو شما داریم،
مکتوب میاریم به مقامات امریکایی شریک میسازیم. هر پیام از شما باشه آزادانه ما میتونیم با مقامات امریکایی، با سنا، با کانگرس، با وزارت خارجه امریکایی ما شریک بسازیم. لحاظا تیمتان را جور کنیم، مکتوبتان را بنویسیم، ما ایمیل آدرس دفتر داریم، در صفحه داریم، شما صفحه را لایک کنیم و در موجه ایمیل است، در ایمیل مکتوبتان که 200 نفر امضا کردن یا 300 نفر و متنم سلوگو یا متنی که دارین و هدفی که دارین در ورق نوشته کنین برای ما روان کنین. حتما ما در ظرف 3 روز با اسناد با مقامات امریکایی شریک میسازیم و جواب اسناد هم بر شما روان میکنیم که اینی ایمیل کردیم، ایام جوابشان آمد و اینی خارجی به نمایندگی از شما در کانگرس با شما همکار است و کمک دارم. با هر کانگرسمنی که شما میخواین اینجا در امریکا هستین ملاقات کنین، با ما به تماس شین، ما با اونا به تماس میشیم، وقت ملاقات جور میکنیم، شما میتونین آزادانه با مقامات امریکایی به تماس شین، مشکل نیست. ما همیشه با مقامات امریکایی به تماس هستیم، از طریق دفتر روابط افغانستان امریکا اونا همیشه با ما به تماس هست. والی ورجینیا، کانگرس های گوناگون امریکا، تقریبا 435 کانگرسمن داریم در سراسر امریکا، 100 سنا داریم، سناتورها، اکثریت سناتورها با ما به تماس هستن. مشکلات شما رو ما به اونا میگیم، اونا هم پیام دارن همیشه و به ما میگن که ما پیام شما رو گرفته با مقامات امریکایی یا با وزارت خارجه امریکا شریک میسازیم، شما باید حوصله کنین، صبر کنین. اینو نمیفهمم که چقدر شما صبر کنین، چند ماه صبر کنین، چقدر وقت در بر میگیره. بخشای وزارت خارجه امریکا زمانشان تعیین نیست. اگر بعض دوستا میگه که بخش SIV در 3 ماه جواب مثبت میگیره، بلکل اشتباه است. ما نمیگیم 3 ماه، اما ما میگیم از 3 الی 2 سال، از 3 الی 1 سال، از 3 ماه الی 1.5 سال. یعنی امو تایم تعیین شده را ما بر شما گفته نمیدانم که 2 ماه بعد بر شما ویزا میده، 3 ماه بعد ویزا میده. معلوم نیست، ویزا به دست وزارت خارجه امریکاست. شما امو شرایط یا امو اسنادایی که اونا میخواین، ما با شما کمک میکنیم، همکاری میکنیم، تجربه خود را شریک میسازیم که اینی اسناد اضافه کو، در این اسنادتان اینی موضوعات نوشته کو. بعض دوستا از ما سوال کردن که آقای ناصری چرا هفته یک بار لایف نمیایه، چرا آقای ناصری شماره شخصی ما را شخصی خود به ما نمیده، چرا آقای ناصری تلفن های ما را جواب نمیده. خواهر عزیز، برادر گرامی، روزانه 2000 1000 مسیج به ما میایه، 1000 2000 زنگ میایه. حتی عدسه که زنگ آمد ما شماره دفتر خاموش ساخته. لحاظا شما صبر کنین، ما چندین سکرتریت با وجود میاریم، تلفن های گوناگون آماده میکنیم بر شما میدیم، شما با اون تماس بگیریم. هر استیت یک نماینده تعیین کردیم، شماره شان بر شما میدیم. از هر استیت که شما هستین در کامنت بنویسین که من فلانی هستم و میخوایم در کالیفرنیا با نمایندیتان صحبت بکنم، یا ما در تکساس با شما میخوایم به تماس شین، ما شماره خود را بدیم. قبل از اینکه ما شماره را بدیم، با شما را بشناسیم که شما کی هستین. نمیشه ما مثلا یک طالب بیای از افغانستان تماس بگیره، شماره ما را بخواه و ما شماره را بدیم، وقت ما را بگیره، دشنام بده یا تعریف کنه یا بعض سوالات زشت بکنه از ما، یا معلومات محرم دیگر دوستا را بخواین یا از ما را بخواین، ما نمیتونیم. پس لحاظا اگر میخواین با ما به تماس شین، بین نزدیک به دفتر روابط افغانستان امریکا در یوتیوب نشته کنین، در گوگل نشته کنین، آدرس هست، بیاین. و آدرس ما در پست دفتر نوشته میکنم، شماره تلفن دفتر را بر شما نوشته میکنم، از سکرتریت آدرس دفتر را. شما بیاین مستقیما با ما صحبت کنین. موتر نداشتین، انشالله ما محترم بر شما روان میکنیم، بیاین از نزدیک صحبت میکنیم. هر سوال داشته باشین، چطور شما به اسایلم اپلای کنین، شما چطور میتونین بقیه فامیلتان از افغانستان انتقال بدین، شما چطور میتونین اینجا کار پیدا کنین، چطور میتونین درایور لسنس بگیرین،
کدام درس‌ها رو بخونین، فارسیش کجاست، انگلیسیش کجاست، پشتوش کجاست، تمام شما با شما کمک میکنه، همکاری میکنه. او هموطنان ما که در افغانستان گیر ماندن، در وضعیت بد زشت هستن، اونا هم میتونن با ما با تماس کنن. تشکر، سلامت باشین. ما یک دو دوست خدا میاریم، هر هموطن ما میخواه که بیای با ما صحبت کنه، ما اونا را بالا میاریم. بله، سلام هموطن عزیز. خب این برادر ما تلفنش قطع شد، ببینیم که کدام دوست ما هست. لطفا دوستان عزیز، وقت بر شماست، سوال دارم به. بعضی دوستان ما کومنت های خوب میتن، بعضی دوستان کومنت های زشت میتن، مشکل نیست، هر کومنت رو میتن ما در خدمت شما. سلام علیکم برادر، خوب هستیم؟ صدای ما رو دارین بانی عزیز؟ بله بله، صدای تا ندارم. سوال ما این بود. بله بله برادر، میشنم صدای تا نه. بانی عزیز صدای تا نمی آیم. هلو؟ صدای ما رو دارین؟ خب، هموطنان عزیز، ما شماره دفتر بر شما میتونم همی لحظه میتونم شما زنگ بزنم. تشکر بانی عزیز، صدای شما نمی آیم.